قبل از اینکه بخوایم بریم سراغ جزئیات و ریز ماجرا، میخوام یه تیکه کوتاه از دادگاه مربوط به پرونده قتل هایدی برنارد زیکوفسکی رو با هم بشنویم. این همون لحظه‌ایه که همه چیز وارد یک فاز حساس و نفسگیر میشه. پس با دقت گوش بدین و ببینیم چی میگذره. You heard your testimony that you arranged for Heidi's murder via the internet. Did you do that? Not at all. Not at all. I didn't have anything at all to do with Heidi's murder. Why are you testifying? I'm testifying because I want my family and friends, and I want Heidi's family and friends to know the truth. شخصی که همین الان حرفش شنیدین یه مرد به اسم استیون کوک. توی جولای 1998 هایدی برنارد زیکوفسکی توی یک کلوپ استرخ محلی با استیو آشنا میشه. خیلی زود با هم جور میشن، اونقدر که همون شب هایدی پا میشه میره خونه استیو. هایدی بیشتر عمرش توی خونه سختگیر و سنتی با پدر و مادرش زندگی کرده بود. واسه همین وقتی استیو وارد زندگیش شد انگار شاهزاده سوار بر اسب سفیدش رو پیدا کرده بود. فقط چند روز طول کشید که تصمیم گرفتن با هم زیر یک سقف زندگی کنن. 2 سال از رابطه‌شون گذشته بود و آماده بودن یک قدم بزرگتر بردارن. حتی بیمه عمرم گرفته بودن و داشتن درباره عروسیشون که می‌خواستن تابستون توی لاس وگاس برگزار کنن حرف می‌زدن. اون روز استیو بعد از شیفت پارا وقتش توی فروشگاه لوازم ساختمانی رفت دنبال هایدی که منشی یک شرکت توی مرکز شهر بود. حوالی ساعت 5:45 بعد از ظهر هایدی رو رسوند خونه و خودش برای انجام یک سری کارا رفت بیرون. حدود ساعت 8 شب برگشت خونه، اما چیزی که بعدش اتفاق افتاد همه چیز رو زیر رو کرد. چون لحظاتی بعد یه تماس عجیب با پلیس شهرستان بالتیمور گرفته میشه. Moore County 911. My girlfriend's been murdered. Did you just find her? Right now. Did you just find her that Yeah. way, sir? Yeah. What happened? Was she shot? She's cut. Her throat's cut. You don't have any idea how long she's been that way? No. Just send somebody. What's your last name, sir? Oh my God, Cook, are you sending somebody? Yes, I am, Just okay? send somebody. I'm going to. Just stay with me, okay? Oh my God, I can't stay with you. I gotta go to the Is there a weapon near her? No. Are you sending somebody? Yes, they're on the way, sir. All right, Okay, all right. now stay. I want you to stay with me. No, I can't stay with you. I gotta go with her. وقتی پلیس رسید خونه با یه صحنه دلخراش مواجه شد. هایدی خفه شده بود و گلوشو بریده بودن. خونش اونقدر ریخته بود که از کف خونه گذشته بود و رسیده بود به زیر زمین. استیو هایدی رو تو بغل گرفته بود و داشت بی‌وقفه گریه میکرد. پلیس سریع صحنه رو محاصره کرد و شروع کرد به زیر رو کردن آپارتمان. اولین چیزی که به چشم اومد کیف هایدی و وسایلش بود که پخش و پلا روی زمین افتاده بود. درست کنارش روی دیوار با رژ لب یک عدد 1 کشیده شده بود. اتاقا به هم ریخته بودن. انگار کسی دنبال چیزی میگشته. اولش به نظر میرسید یک سرقت نافرجام باشه، ولی جواهرات و وسایل با ارزش هنوز سر جاش بودن. جسد هایدی رو بردن پزشک قانونی، جایی که ناخناشو برای تست دی ان ای گرفتن. این کار توی پرونده‌هایی که احتمال درگیری قبل از قتل وجود داشته باشه خیلی مهمه، چون ممکنه قربانی مهاجم چنگ زده باشه یا یک ماده خارجی زیر ناخناش گیر کرده باشه. توی ناخن‌های هایدی یه مقدار دی ان ای مرد پیدا شد، اما چون با دی ان ای خودش قاطی شده بود نتونستن ازش به یک نتیجه قطعی برسن. استیو رو همون موقع بردن اداره پلیس. وقتی بازجویی میشد توضیح داد که خونی که روی لباسش بوده مال زمانی بود که تلاش میکرده با هایدی احیای قلبی بده و بعدش اونو بغل کرده. استیو یک شرح دقیق از بعد از ظهرش داد. گفت ساعت 5:45 هایدی رو بعد از کارش آورده خونه، چون هایدی عجله داشته بره دستشویی. بعد خودش رفته موهاشو کوتاه کرده. روغن ماشینش رو عوض کرده و از فروشگاه وسایل لوله کشی خریده تا برای خواهرش تعمیرات انجام بده. ساعت 8 شب برگشته خونه. اون موقع جسد هایدی رو پیدا کرده. این تایم بندی به نظر درست میرسید، چون استیو همین رسیداشو داشت و حتی فیلمای دوربین مداربسته توی مسیرش هم تایید میکرد که اون بیرون بوده. ولی یک سری چیزای مشکوک توی حرفاش بود. مثل اینکه چند هفته قبل از قتل یک مرد غریبه اومده بود دم در خونه.
به بهونه برنامه نگهبانی محله با هایدی صحبت کرده. هایدی اون مرد رو نمیشناخته و بعدش ماجرا رو برای همکارش تعریف کرده بود. توصیف هایدی از اون یک مرد درشت هیکل با موهای مشکی، یه خالکوبی که روی بازوی چپ و پوستی که یا تیره بوده یا سیاه روشن. حتی هایدی یه تر از اون خالکوبی هم کشیده بود. چند روز قبل از قتل هم قفل در زیر زمینشون شکسته بود. انگار کسی می‌خواسته زورکی وارد بشه. استیو سریع به مالک خبر میده و درخواست میکنه قفلا رو عوض کنه. یه چیز دیگه هم توجه بازرس رو جلب کرده بود. بیمه عمر جدیدی که استیو و هایدی گرفته بودن. مبلغ بیمه خیلی بالا بود. $900,000 برای استیو و $700,000 برای هایدی. این قضیه به نظر کارگاه خیلی مهم بود. ولی هنوز مدرک کافی برای دستگیری استیو نداشتن. پس گذاشتن بره. توی هفته‌های بعد پلیس با 100 نفر مصاحبه کرد تا اون مرد مشکوک رو پیدا کنه. حتی یه نفرم به عنوان مظنون گرفتن ولی به خاطر نبودن مدرک آزادش کردن. و اینطوری پرونده برای 11 سال خاک خورد. چون هیچ مدرکی نبود که کسی رو به قتل هایدی ربط بده. توی سال 2004 پدر مادر هایدی از استیو شکایت کردن و گفتن نباید بیمه عمر هایدی بهش تعلق بگیره چون ممکنه خودش باعث مرگش شده باشه. استیو قبل از شهادت توی دادگاه با پرداخت $575,000 پرونده رو یه جورایی حل کرد. این توافق باعث شد کارگاه بیشتر بهش شک کنه. بعد از 11 سال پیشرفت‌های تکنولوژی DNA کمک کرد پرونده دوباره باز بشه. نمونه‌های ناخن هایدی بررسی شدن و DNA یک مرد از کلارادو به اسم الکساندر بند پیدا شد. هرچند فاصله کلارادو با بالتیمور 2300 کیلومتر بود، ولی توصیف ظاهری الکس دقیقاً با توصیفی که هایدی از مرد مشکوک داده بود همخونی داشت. حالا پلیس باید ثابت می‌کرد که الکس زمان قتل هایدی توی بالتیمور بوده. با جستجو توی پایگاه داده‌های مریلند مشخص شد الکس یک بار کنار بزرگراه بالتیمور دیده شده. این اطلاعات برای شروع کافی بود، ولی برای محاکمه باید بیشتر از این پیدا می‌کردن. پس کارگاه بار بندیلشون رو جمع کردن و راهی کلارادو شدن تا الکس رو از نزدیک ببینن. طبق حرفای الکس اون شب قرار بود با چند تا از دوستاش برن کنسرت. ولی وسط کار دوستاش یهویی قالش میذارن و میرن. حالا چرا دوستاش همچین کاری کردن؟ یک دعوا بوده یا شاید یک برنامه از قبل تعیین شده. الکس که توی شهر غریبه بوده، حدود 1 ماه رو توی خیابونای بالتیمور سرگردون میمونن. ولی چرا هیچ چیز دیگه از اون روزا یادش نمیومد؟ تصادف یا شاید چیزی که نمیخواد بهش فکر کنه. شما چی فکر میکنید؟ That's why it is strange. Real strange. I I cannot remember anybody you stayed with or hooked up with. این ابهامگویی الکس که بیشتر به خاطر حافظه ضعیفش بود، هیچ کمکی به کارگاه نکرد. واسه همین دیگه طاقت نیاوردن و بالاخره رفتن سر اصل مطلب. This girl's fingernails were taken at the time of her death. And under their fingernails is your DNA. There's no denying it. الکس با قاطعیت همه چیز رو رد کرد و گفت میتونه توضیح بده که چرا DNAش زیر ناخن‌های هایدی پیدا شده. این ادعا از همون اول مشکوک به نظر میرسه. چطور ممکنه کسی حضور DNA خودشو توی صحنه جرم اتفاقی بدونه؟ مخصوصا وقتی که هیچ مدرکی دال بر درگیری بین اون و هایدی وجود نداره. اون یه اتفاقی که توی همون مدتی که توی بالتیمور بود و به یاد آورد. گفت یه روز توی ایستگاه اتوبوس منتظر بوده، یه خانم یهویی بهش حمله کرده و صورتشو با ناخن چنگ زده. این داستان خیلی غیر قابل باوره. چه دلیلی داره که یک خانم بی دلیل به یک مرد غریبه توی ایستگاه اتوبوس حمله کنه و صورتشو چنگ بندازه؟ این ادعا بیشتر شبیه یک داستان ساختگی برای ردگم کردنه. got kind of scared because, I was trying to fight back and I think I hurt her. I'm not sure. کارگاه نقشه‌ای کشیدن تا ببینن الکس راست میگه یا نه. چند تا عکس از زنای مختلف رو بیرون آوردن که اتفاقاً عکس هایدی هم بینشون بود. الکس که ظاهراً داستان ایستگاه اتوبوس و حمله یک زن ناشناس رو هنوز خوب یادش بود. انگار که نه انگار این ماجرا خیلی غیر منطقی و ساختگی به نظر می رسید. شروع کرد به نگاه کردن عکس‌ها. کارگاه با دقت حرکاتش رو زیر نظر داشتن و منتظر بودن ببینن آیا میتونه هایدی رو بین این همه عکس تشخیص بده یا نه.
که دقیقاً همون لحظه حساس فرا رسید. الکس بدون تردید و مستقیم عکس هایدی رو انتخاب کرد. این انتخاب میتونه 2 تا معنی داشته باشه. یا الکس واقعاً هایدی رو قبلا دیده بوده و داستان ایستگاه اتوبوس یه جورای حقیقت داره، یا اینکه از قبل هایدی رو میشناخته و این انتخاب تاییدی بر مجرم بودنشه. با توجه به غیر منطقی بودن داستان ایستگاه اتوبوس، احتمال دوم قوی تر به نظر میرسه. And also, too, kind of looks like her. Do you have any tattoos on your left arm? Yeah. Can I see? For you to have been in Baltimore at the exact time this occurs, and for your DNA to be there, and for this tattoo to be on your arm in the exact location that the victim describes it as being, and actually drew it. I mean, that's just a lot of coincidences. That's a profound thing, so, you know, that's why I'm concerned. Well, it really should be. I'm concerned. Am I being, like, charged with anything right now? Well, you're not charged with it right now, but I'm telling you, things are not going good. I've given you all the explanation. I've told you everything, and, you know, like I said, if we're done here, I mean, I have a lot of stuff to do today. متاسفانه کارگاه نتونستن از الکس اعتراف بگیرن. ولی الکس یک پیشنهاد داد. گفت که با یک مرد به اسم گرند لوئیس صحبت کنن. گرند یک دوست قدیمی الکس بود و 9 سال قبل، یعنی توی سال 2003، این 2 تا حتی توی جرم دیگه هم با هم همدست بودن. اون زمان نقشه کشیده بودن که ماشین همخونه الکس رو بدزدن و برای این کار یک نقشه پیچیده رو انداختن. ایده‌شون این بود که یک تهدید تلفنی برای دادگاه کلارادو بفرستن. اونا حتی مواد منفجره واقعی ساختن و بعد طوری صحنه‌سازی کردن که انگار همخونه الکس داشته رو مواد منفجره داخل دادگاه کار می‌کرده. بعدش هم مدرک مربوط به نحوه ساختن این بمب رو توی کامپیوتر همخونه آپلود کردن تا اینجوری دستگیرش کنن و بتونن ماشینشو بردارن. نقشه‌شون تا اینجا پیش رفت که همخونه واقعا دستگیر شد. ولی وقتی کارگاه تماس تلفنی تهدیدآمیز رو بررسی کردن، اون بلافاصله صدای گرن رو توی تماس پلیس تشخیص داد. وقتی الکس و گرن با پلیس روبرو شدن، هر دو به همه چیز اعتراف کردن و برای گذراندن دوران محکومیتشون به زندون رفتن. حالا کارگاه موفق شدن گرن رو به اتاق بازجویی بیارن تا ازش در مورد پرونده قتل هایدی سوال کنن. متاسفانه وقتی کارگاه از گرن درباره الکس و حضورش توی بالتیمور سوال می‌کردن، گرن طوری رفتار می‌کرد که انگار داشت تفره می‌رفت و با پیچوندن حرفاش از جواب دادن به سوال اصلی خودداری می‌کرد. این رفتار گرن میتونه نشون دهنده این باشه که اون چیزی برای پنهون کردن داره و نمیخواد اطلاعات مهمی رو درباره الکس فاش کنه. از اونجایی که گرن هنوز به طور رسمی بازداشت نشده بود، تونست خیلی راحت بدونه که بیشتر از این بازجویی بشه اونجا رو ترک کنه. این یه اشتباه بزرگ از طرف کارگاه بود که به گرن اجازه دادن که به این راحتی بره. شاید اگر همون موقع بازداشتش میکردن میتونستن اطلاعات بیشتری ازش به دست بیارن. اما خوشبختانه کارگاه تونستن یک سری اتهامات جزئی و معوقی پیدا کنن که بهانه‌ای برای بازداشت قانونی گرن بهشون میداد. این نشون میده که کارگاه مصمم بودن که گرن رو دوباره به اداره پلیس برگردونن و بیشتر ازش بازجویی کنن، حتی اگه لازم باشه از اتهامات جزئی استفاده کنن. به همین خاطر گرن رو دوباره دستگیر کردن و این بار برای بازجویی دقیق‌تر و طولانی‌تر اونو به اداره پلیس برگردوندن. حالا دیگه گرن توی یک موقعیت ضعیف‌تری قرار داشت و احتمال اینکه تحت فشار بازجویی‌ها اعتراف کنه بیشتر شده بود. I think you don't want to tell me certain things because you don't want to hurt a friend of yours. And what I'm trying to explain to you is nothing you say hurt him because what's done is done. بالاخره فشار روی گرن کار خودشو کرد. اون اعتراف کرد که یک شب کنار یک رودخونه وقتی با الکس نشسته بودن و حسابی مست بودن، حرفای بینشون رد و بدل شده که حالا تصمیم گرفته فاش کنه. He said, I don't know. No. And he said that they think someone's dead. I think that's how he said it. They think someone's dead. And then he said, I knife someone. این اعتراف همون نقطه عطفی بود که کارگاه برای متهم کردن و دستگیری نهایی الکس لازم داشتن. خیلی زود ترتیبش داده شد و الکس به مریلند مسترد شد، جایی که قرار بود محاکمه بشه.
2 سال بعد محاکمه بالاخره شروع شد و گرند لوئیس به عنوان شاهد کلیدی برای دادستان نقشش رو ایفا می‌کرد. یکی از کارگاه حتی صبح همون روز از هتلش رفت دنبال گرند تا قبل از شهادتش باهاش صبحونه بخوره و مطمئن بشه اوضاع رو به راهه. اما درست تو همون لحظه وکلای الکس با کارگاه تماس گرفتن و گفتن که الکس آماده صحبت کردنه. ظاهرا بعد از یک مکالمه تلفنی صمیمی با مادرش که بهش گفته بود اگه اینجا رو مرتکب شدی وقتشه که اعتراف کنی. حضرت عیسی گناهت رو میبخشه. الکس تصمیمش رو گرفته بود. کارگاه سریع گرند رو به هتل برگردوندن و خودشون راهی دادگاه شدن تا یه بار دیگه با الکس رو در رو حرف بزنن. All right, Alex. You all right? Mm-hmm. The plan of Baltimore just came up, abruptly when Grant was discussing about receiving money to kill somebody. طبق ادعای الکس، گرند لوئیس که تا اون لحظه به عنوان شاهد اصلی پرونده شناخته میشد، اصلاً اون آدم مظلوم و بیگناهی که به نظر میرسید نبود. این یه چرخش داستانی بزرگه که همه چیز رو زیر رو میکنه. تا اینجا گرند فقط یک شاهد بود، اما حالا به یک مهره کلیدی تبدیل شده. الکس ادعا کرد مردی که اون روز صبح با کارگاه داشت با خیال راحت صبحونه میخورد، در واقع توسط یک فرد ناشناس اجیر شده بود تا هایدی رو به قتل برسونه. این ادعا نشون میده که گرند نه تنها بیگناه نیست، بلکه یک قاتل حرفه‌ایه که برای پول آدم میکشه. بعد از اون هم طبق گفته‌های الکس، همون مرد ناشناس الکس رو وارد ماجرا کرده بود تا نقش یک زورگیر بازی کنه و با صحنه سازی کاری کنه که همه چیز شبیه یک سرقت نافرجام به نظر برسه. این یعنی که قتل هایدی یه جنایت از پیش برنامه‌ریزی شده بوده و گرند و الکس هر دوتا تیم ماجرا نقش داشتن. این موضوع داستان رو پیچیده‌تر و رازآلوده‌تر میکنه. I know from the client, from the person, emphasized to Grant, and Grant emphasized to myself that it needs to look like an accident. وقتی که الکس به بالتیمور رسید، قبل از اینکه از گرند دستورالعمل بعدی رو بگیره، یکم وقت آزاد داشت. واسه همین تصمیم گرفت قربانیشو زیر نظر بگیره. اون اعتراف کرد که همون مرد مشکوکی بوده که چند هفته قبل به بهونه نگهبانی محله با هایدی صحبت کرده بوده. همچنین مشخص شد که همون کسی بوده که شب قبل از قتل سعی کرده بوده وارد خونه بشه. I do remember her answering the door. Did you go to the door and talk to her more than once? It was just that one time. Just the one time. بعد از حدود 1 ماه سرگردونی و پرسه زدن توی خیابونه بالتیمور، بالاخره الکس از گرند چراغ سبز میگیره. اون وارد خونه هایدی شد و پشت در ورودی کمین کرد. Got off the phone with Grant because the message was it's gonna happen soon. I ran over there. I hear the red car pull up. Came and was unlocking the door. She opened the door, saw me, panicked. I panicked and rushed at her at the front and try to muffle her scream. She's clawing at me. She clawed at my lip, scratched my lip. At that point, I had my hand on her mouth and I was holding her throat, crushing her larynx, her throat, trying to kill her. And I just remember eventually she was passing out and losing consciousness. Then I had turned her around and had her, her back was on my back and I was still, choking to make sure that she was dead. So I wasn't sure if she was dead, but I know she wasn't breathing. And I just kept doing it to make sure, and I was still, choking to make sure that she was dead. She then went limp. That's when I had the knife and to make sure had cut her. Now, my plan was to just try to get her and still make it look like an accident. Maybe snap her neck or something to look like she fell down the stairs or something.
started wiping down doorknobs, and they like pulled some of the drawers of the dresser ajar. الکس به کارگاه گفت که اون عدد 1 که با رژ لب روی دیوار نوشته شده بود هم جزئی از نقشه حساب شدهش بوده تا ذهن کارگاه رو از مسیر اصلی منحرف کنه و گمراهشون کنه. این نشون میده که الکس سعی داشته قتل رو شبیه یک سرقت یا یک جنایت تصادفی جلوه بده. نوشتن عدد 1 میتونست یک امضای ساختگی باشه یا یه ردگم کن برای اینکه پلیس دنبال یک قاتل سریالی خیالی بگرده. بعد از اینکه الکس اعتراف کرد که قتل هایدی یک قتل سفارشی بوده و گرنت این نقشه رو براش چیده، کارگاه تصمیم گرفتن که دیگه معطل نکنن و برن سراغ گرنت تا حرفا و ادعای اونم بشنون و ببینن داستان از چه قراره. برای همین با عجله به هتلی که گرنت توش اقامت داشت رفتن و اون رو برای بازجویی مفصل دیگه با خودشون به اداره پلیس بردن. بازجویی هم با یک برگ برنده شروع کردن. اعتراف الکس به قتل. کارگاه از این اعتراف به عنوان اهرم فشاری روی گرنت استفاده کردن تا اون رو وادار به اعتراف کنن. Grant, you're in the middle of this thing. I'm not in the middle of this. All right. You sent him to Baltimore. I didn't send him to Baltimore, but I know more about this than I've said. I will work with you in any way that I can, but if I didn't have anything to do with that, with him, what he did as far as committing a murder, what my situation as far as that goes. That's not the I way just the want to game's know played, that bud. بعد از کلی بحث و جدل و اینکه کارگاه قدم به قدم جزئیات بیشتر از اعترافات الکس رو براش رو کردن، گرنت بالاخره کوتاه اومد و قبول کرد که حرف بزنه. I lost a lot of people and it's kind of a side subject, but something about something that made me, think of initially like, here's these people out there and they're hiring people to kill people. گرنت شروع کرد به توضیح دادن و گفت اصلا قصد نداشته کسی کشته بشه. به گفته خودش همین این داستانا بخشی از یک نقشه مفصل بوده برای جمع کردن پول و راه انداختن یک کلوب شبانه. اون یه آگهی آنلاین زده بود برای خدمات نظافت منزل حرفه‌ای و محرمانه که توی ظاهرش بی‌عیب و نقص به نظر می رسید. ولی پشت این آگهی نقشه‌های دیگه‌ای پنهان شده بود. So somebody contacts you back. Mm. What does he say? Something to the effect that he was looking for probably a hit button or something. And as a result, one of the only people that come back to you is a guy from here. Mm-hmm. And he says, Yeah, I remember him sending an email where he said, well, I could pay $5,000 up front, and then more afterwards or something for a hit, more or less. okay. And then, and that's basically what we were looking for was that first set of the down payment, and then we're good to go after that. ظاهرا نقشه اصلی گرنت این بود که از آدمایی که برای استخدام قاتل تماس می‌گرفتن پیش پرداخت بگیره. بعدش هم سرشون کلاه بذاره. نه تنها پولشون رو بالا بکشه بلکه با لو دادن اونا به پلیس خودش هم از کل ماجرا قصر در بره و با اون پول فرار کنه. یه نقشه‌ای که هم حقوق بازی توش بود هم ادعای قهرمانی. He was supposed to go to Maryland to talk to this guy and pick up some funds for him for what this guy was looking at as a contract murder. But there was not supposed to be any fulfilling or anything. You get their money and then turn them in. کارگاه اطمینان داشتن که گرنت داره یک داستان ساختگی تحویلشون میده و تمام تلاشش اینه که خودشو از عواقب و مجازات جرمی که مرتکب شده نجات بده. تجربه و شم کارگاهی بهشون میگفت که گرنت داره حقیقت رو پنهان میکنه. این ادعای استخدام شدنش یک دروغ بزرگه. شاید الان بعضی از شما هم توی ذهنتون این سوال داره میچرخه که اگه گرنت خودش قاتل اصلی نیست، پس اصلا چی کسی اون رو اجیر کرده که هایدی رو به قتل برسونه؟ این سوال کلید حل معماست و نشون میده که هنوز یک حلقه گم شده توی این پرونده وجود داره. جالبه بدونی که دقیقاً همین سوال مثل یک خوره به جون کارگاه افتاده بود و داشتن با خودشون کلنجار میرفتن وقتی که با الکس صحبت میکردن. کارگاه میدونستن که تا این سوال اساسی حل نشه
نمیتونن پرونده رو به سرانجام برسونن. Did you meet the guy at some point? At some point when I called Grant, he had told me that the client wanted to meet me at his house to discuss the plan of how everything would go down. I did meet with the person. کارگاه چند تا عکس از مردای مختلف جلوی الکس میذارن. ازش میخوان اگه کسی رو که باهاش ملاقات کرده میشناسه مشخص کنه. الکس با اعتماد به نفس 4 تا عکس‌ها رو کنار میذاره و شروع میکنه با دقت بیشتری به 2 تای باقی مونده نگاه کردن. بعد از چند لحظه انگشتش رو به یکی از عکس‌ها نشونه میره. کسی که الکس به عنوان مقصر نشون داد هیچ کس نبود جز استیون کوک، دوست پسر هایدی. ظاهراً استیو به گرن و الکس $60,000 پیشنهاد داده بود تا اگه واقعاً هایدی رو بکشن پول رو بگیرن. ولی در کمال تعجب هیچ کدوم حتی 1 سنت هم از اون پول ندیدن. بعد از این اعتراف و بازجویی استیو به جرم قتل درجه 1 و گرن به جرم توطئه برای انجام قتل قراردادی دستگیر شدند. You know that saying, always trust your first instinct? Well, Baltimore County Police say their detectives followed their gut for 14 years and finally cracked a cold case, a murder, which they revealed today was actually a murder for hire. 11 News reporter Kai Reed is live in the newsroom to put all the pieces together for us. Kai. Well, Kate, investigators say that their first hunch about the victim's boyfriend, Stephen Cook Jr., turned out to be right. And they say that one of the men that Cook allegedly hired to carry out the murder helped them solve the case. It was April of 2000. 24-year-old Heidi Bernadzikowski was found dead in the Dundalk townhouse that she shared with her boyfriend, Stephen Cook Jr. Investigators say that she'd been strangled and her throat was slit. Police always believed that Cook was behind the murder, but they never proved it, and the case turned cold. Eventually, police did charge someone with the murder, a man named Alexander Bennett. He was charged in January of 2012 after police said they found DNA evidence linking him to the crime. Now, this week, investigators say that Bennett started talking and pointed his finger at Stephen Cook Jr. 14 years after the murder. Cook was arrested at his home in Pasadena this week. Investigators say that when he started planning the murder, he got online and hired 2 men from Colorado, 35-year-old Grant Lewis, who was the middleman, and Bennett, who police say actually made the trip to Dundalk to kill Bernadzikowski. Detectives believe that it was all about money for Cook. They say that he planned to cash in a $700,000 insurance policy that he had taken out on Bernadzikowski just before she was murdered. Neighbors in Pasadena who didn't want to be identified said that Cook seemed like an ordinary guy who often calls police to complain about loud noises and disruptions in the neighborhood. وقتی با اتهامات روبرو شدن، الکساندر بن تصمیم گرفت که یه توافق قضایی انجام بده. طبق این توافق باید علیه گرن و استیون شهادت میداد، در حالی که خودش پشت میلا منتظر محاکمه بود. از طرف دیگه استیون توی زندون با یه همسلولی جدید آشنا شد و شروع کرد به صحبت کردن باهاش. و خیلی زود نشون داد که همچنان مشکلاتش رو فقط به یک روش میخواد حل کنه، با استخدام یک قاتل. استیون سعی کرد همسلولیش رو راضی کنه که گرند رو توی همون بازداشتگاه بکشه. اما این بار نقشه استیو خیلی زود لو رفت. همسلولیش بدون هیچ معطلی موضوع رو به مقامات گزارش داد و قبول کرد یک دستگاه شنود همراهش داشته باشه. محاکمه اصلی استیو به جرم قتل هایدی بالاخره کلید خورد. وکیل مدافع استیو با اعتماد به نفس و لحنی محکم ادعا کرد که کل پرونده‌ای که علیه موکلش دیده شده بر پایه یک سری شواهد غیر مستقیم و به درد نخوره و هیچ مدرک مستقیمی و محکم پسندی وجود نداره که نشون بده استیو از طریق اینترنت کسی رو برای کشتن هایدی اجیر کرده. وکیل با این حرف در واقع داره پایه‌های اصلی پرونده داستان رو زیر سوال میبره. میخواد نشون بده که اتهامات علیه استیو بی پایه و اساسه. وکیل بعدش گفت که حتی توی تحقیقات اولیه پرونده توی سال 2000 کارگاه اصلا کامپیوتر شخصی استیو رو برای پیدا کردن مدرک و سرنخ بررسی نکرده بودن، چون اون زمان بررسی و جستجوی دیجیتال به اندازه امروز رایج و متداول نبود. این یه ضعف توی تحقیقات اولیه‌ای که وکیل داره بهش اشاره میکنه. شاید اگه اون زمان کامپیوتر استیو بررسی میشد میتونستن مدرک مهمی پیدا کنن. در عوض وکیل مدافع یک تئوری جایگزین مطرح کرد
اینکه الکس و هایدی اصلا توی یک چتروم آنلاین با هم آشنا شده بودن و وقتی الکس برای دیدن هایدی به مریلند پرواز میکنه و میبینه که هایدی بهش علاقه نداره و عشقش یک طرف است، کنترل خودش رو از دست میده و اون رو به قتل میرسونه. این نظریه میتونه یک توضیح جایگزین برای حضور الکس توی مریلند و انگیزش برای قتل باشه. وکیل مدافع برای اینکه ادعای خودش رو قوی‌تر کنه به یک مدرک به ظاهر مهم اشاره کرد. عکس از صحنه جرم. اون خطاب به هیئت منصفه این سوال رو مطرح کرد که اگه داستان الکس حقیقت داشته باشه و اون واقعا کلیدی از استیو گرفته باشه و با اون کلید وارد خونه هایدی شده باشه تا بهش حمله کنه، پس چرا کیف پول و کلیدای هایدی به طور مرتب روی میز قرار داده شده بودن؟ این سوال هوشمندانه است. میتونه توی ذهن هیئت منصفه شک و تردید ایجاد کنه که اگه الکس با کلید وارد خونه شده، پس چرا هایدی باید کلیداشو روی میز میذاشته؟ وکیل در ادامه دفاعیاتش گفت که کل پرونده داستان بر پایه شهادت قاتل اصلی یعنی اریکس بن توی دادگاه بنا شده. این در حالی بود که اجازه فیلمبرداری از روند دادگاه صادر نشده بود، اما ضبط صوتی جلسات دادگاه مجاز بود. این یعنی تنها مدرک مستندی که از شهادت الکس وجود داره یه فایل صوتیه. وقتی وکیل مدافع از الکس پرسید که چرا تصمیم گرفته داستان اولیه‌اش رو تغییر بده و اعتراف کنه، الکس فقط یک جواب کوتاه داد: چون حالا حس می‌کنم این کار درستی بود. این پاسخ هم یه سکوت سنگین و معنادار توی فضای دادگاه ایجاد کرد و هم سوالای بی جواب بیشتری درباره انگیزه و صداقت الکس توی ذهن هیئت منصفه به وجود آورد. Some type of peace. I wanted to have faith enough and to grow up into a man and to accept and take responsibility for what I did. الکس شروع کرد به توضیح داستان خودش. این بار در مقابل هیئت منصفه. این فرصتی بود که الکس میتونست داستان خودش رو برای تصمیم گیرندگان نهایی پرونده تعریف کنه. اما وکیل مدافع اسی بیکار ننشست و سعی کرد با تمام زورش شهادت الکس رو بی‌اعتبار کنه و زیر سوال ببره. وکیل مدافع میدونست که شهادت الکس میتونه برای موکلش خیلی گرون تموم بشه. اون خطاب به هیئت منصفه گفت که داستانی که الکس داره تعریف میکنه چیزی نیست جز یک مشت دروغ و داستان ساختگی که فقط برای اینکه خودش رو از مجازات حبس ابد نجات بده. وکیل داره سعی میکنه الکس رو یه دروغگوی منفعت طلب نشون بده. وکیل بعدش میگه که الکس همه چیزو طوری صحنه‌سازی و طراحی کرده تا استیو به عنوان مغز متفکر و طراح اصلی قتل هایدی نشون بده و خودش رو بیگناه جلوه بده. وکیل داره یک تئوری جایگزین ارائه میده که تون الکس همه کاری ماجراست و استیو فقط یک قربانیه. از طرف دیگه داستانا روی انگیزه احتمالی استیو برای قتل دست گذاشتن: طمع و پول. داستانا به این موضوع اشاره کردن که انگیزه اصلی استیو برای کشتن هایدی بیمه عمری بوده که درست قبل از مرگ هایدی به تازگی خریداری شده بودن. داستانا دارن سعی میکنن که نشون بدن که استیو از قبل برای قتل هایدی برنامه‌ریزی کرده بوده. اونا برای هیئت منصفه توضیح دادن که این زوج یک هوندای سیویک قرمز رنگ داشتن که اونم به هایدی تعلق داشت. هنوز به طور رسمی ازدواج نکرده بودن، بچه‌ای هم در کار نبود و تقریبا هیچ دارایی با ارزشی و قابل توجهی نداشتن. استیو هم که فقط یک کار پاره وقت، یه فروشگاه لوازم ساختمانی داشت و از نظر مالی وضعیت جالبی نداشت. با توجه به این شرایط داستانا اینطور استدلال کردند که هیچ دلیل منطقی برای خرید بیمه‌نامه‌ای عمر با مبالغ بالا وجود نداشته، مگر اینکه هدف اصلی و نهایی پر کردن جیب استیو از پول بیمه بعد از مرگ هایدی بوده. دادستانا دارن سعی میکنن با نشون دادن وضعیت مالی نه چندان خوب استیو و هایدی این فرضیه رو تقویت کنن که استیو به خاطر پول دست به قتل زده. با این حال وکیل مدافع به شدت این نظریه رو رد کرد. اون رو کاملا مضحک و بی اساس دونست. وکیل داره سعی میکنه که نشون بده که انگیزه مالی برای قتل هایدی اصلا منطقی نیست. استیو خودش هم توی جایگاه شهادت قرار گرفت و توضیح داد که اصلا چرا این بیمه‌نامه رو گرفته بودن و سعی کرد این فرضیه رو که انگیزش صرفاً مسائل مالی و پول بوده رد کنه و داستان خودش رو برای هیئت منصفه تعریف کرد. استیو میخواد نشون بده که خرید بیمه عمر یه تصمیم مشترک و منطقی بوده و ربطی به قتل هایدی نداره. حالا دیگه همه چیز به این بستگی داشت که هیئت منصفه کدوم روایت رو باور کنه. شهادت الکس
قاتلی که با دادستان همکاری میکرد یا دفاعیات استیو که خودش رو بیگناه میدونست. این دو راهی اصلی پرونده است و سرنوشت این پرونده به تصمیم هیئت منصفه بستگی داره. We were going to start a family, we were going to have children, and I wanted to make sure that there was enough money for Heidi in case I died. Heidi then asked me if it was all right if she could get $700,000 worth of life insurance, and I said fine. ظاهرا درست چند روز قبل از قتل هایدی خودش اقدام کرده بود تا مدارک مربوط به بیمه‌نامه عمر رو پیگیری و نهایی کنه. این موضوع به نقطه کلیدی دفاعیات استیو تبدیل شد. وکیل مدافع توی دادگاه از هیئت منصفه پرسید چرا هایدی باید همچین کاری میکرد اگه واقعا قصد داشت استیو رو ترک کنه. وکیل مدافع با طرح این سوال سعی داشت تو ذهن هیئت منصفه بذر شک و تردید بکاره و اینجوری انگیزه‌ای که دادستان برای استیو مطرح کرده بود زیر سوال ببره. اینجوری به هیئت منصفه القا کرد که شاید هایدی خودش هم برای آینده مشترکشون با استیو برنامه‌ای داشته و می‌خواسته با نهایی کردن بیمه‌نامه خیالش از بابت آینده راحت باشه. وکیل داره سعی میکنه که نشون بده که رابطه هایدی و استیو اونقدر هم بد نبوده و هایدی به فکر آیندهشون هم بوده. این سوال نه تنها یک شک و شبهه اساسی توی پرونده ایجاد کرد، بلکه باعث شد هیئت منصفه یکم بیشتر به رفتارها و کارهای هایدی تو روزهای قبل از به قتل رسیدنش فکر کنه و یه جورایی از یک زاویه دیگه به ماجرا نگاه کنه. این سوال میتونست باعث بشه که هیئت منصفه به فکر بیفته که شاید هایدی واقعا قصد جدایی از استیو نداشته و قتل میتونه دلایل دیگه هم داشته باشه. Mr. Cook, you keep saying that you and Heidi are going to get married, but we've heard from other individuals that she was thinking about leaving you. I've never heard anything like that till now. No, Steve, you've heard through testimony that you arranged for Heidi's murder via the internet. Did you do that? Not at all. Not at all. I didn't have anything at all to do with Heidi's murder. Why are you testifying? I'm testifying because I want my family and friends, and I want Heidi's family and friends to know the truth. بعد از اینکه هر دو طرف پرونده یعنی هم دادستانا و هم وکیل مدافع استیو دفاعیاتشون رو تموم کردن و آخرین حرفاشون رو زدن، هیئت منصفه بعد از 1.5 روز بحث و بررسی و شور و مشورت رأی نهایی خودش رو اعلام کرد. استیون کوک به جرم قتل درجه 1 هایدی گناهکار شناخته شد. یعنی هیئت منصفه قانع شده بود که استیو با نقشه قبلی و به طور عمدی هایدی رو به قتل رسونده. قاضی هم برای این جرم سنگین استیو رو به حبس ابد بدون امکان آزادی مشروط محکوم کرد و به دلیل تلاش برای قتل رسوندن گرنت لوئیس 30 سال دیگه هم به مجازات حبس ابدش اضافه شد. یعنی استیو تا آخر عمرش رو باید توی زندون بگذرونه و هیچ امیدی به آزادی نداره. از طرف دیگه هیئت منصفه گرنت لوئیس رو به جرم مشارکت توی قتل درجه 1 هایدی گناهکار شناخت. گرنت هم به مجازات سنگین حبس ابد محکوم شد. اما با این حال الکساندر بند که از همون اول با دادگاه همکاری کرده بود و با دادستانا به توافق قضایی رسیده بود، به جای حبس ابد فقط به 30 سال زندان محکوم شد. و اینجوری پرونده پرپیچ و خم و پر از اتفاقات غیر منتظره و عجیب و غریب به آخر خط رسید. جایی که عدالت هرچند با کلی تأخیر و اما اگر بالاخره اجرا شد.